ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که در گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که هومان از گودرز رزم خواست. گودرز او را به اندیشه خواند. آنگاه هومان از گودرز خواست تا از میان سپاه کسی را برگزیند که با او برزمد. گودرز آن بهدانست که با او کین نسازد. آنگاه هومان برآشفت و سوی روزبانان شتافت و 4 تن را بکشت. چون بیژن این واقعه را شنید، پیش پدرش گیو آمد، از حال گودرز سؤال کرد. گیو به بیژن گفت که تیزی نکند، اما بیژن با تندی به پیش گودرز آمد. گودرز او را به جنگ هومان اجازه داد. گیو از کار گودرز و بیژن سخت بیمناک شد، اما چون دلیری بیژن بدید، اسب و درع سیاوش را بدو داد. بیژن درع سیاوش را بپوشید و از لشکر ترجمانی بخواست که گفتار ترکان بداند. هومان نیز از لشکر یکی ترجمان خواست. روز دیگر به جنگ بیژن آمد. 2 خونی به هم درآویختند. چنان درآویختند که به آب و آسایش نیازمند شدند و آسوده گشتند و باز سپر گرفتند و شمشیر تیز و رستاخیز ساختند. بعد سری اسب جنگیدند. باز پیاده شدند و گشتین گرفتند، اما هیچ کدام از کینه سیر نشد و پیروز نیامد. حالا بشنویم دنباله داستان را. گویندگان ساربان، بیرنگ کهدامنی، گلنسا زمانی، خیرالله ابراهیم و کمینه. کشته شدن هومان به دست بیژن. جگر خسته هومان بیامد چوزا، سیه گشته از درد و دل پرزدا. بدان خستگی باز جنگ آمدند، گرازان بسان پلنگ آمدند. همه زور کرد این بران آن برین، گهان را بسودی گهین را زمین. ز هر گونه زور آزمودند و بند، فراز آمدان بند چرخی بلند. ز بیژن فزون بود هومان بزور،
هنر عیب گردد چو برگشت پور، بزد دست بیژن بسانی پلنگ، ز سر تا به پایش بیازید چنگ. گرفتش به چپ گردن و راست ران، خم آورد پشتی هیون گران. برآوردش از جای و بنهاد پست، سوی خنجر آورد چون باد دست. فرو برد سر کردش از تن جدا، فگندش بسانی یک اژدها. بغلتید هومان به خاک اندرون، همه دشت شد سر به سر جوی خون. نگاه کرد بیژن بدان پیلتن، فگنده چو سروی سهی بر چمن. شگفت آمدش سخت و برگشت از اوی، سوی کردگار جهان کرد روی. که ای برتر از جایگاه و زمان، توی برتر از گردش آسمان. توی تو که جز تو جهاندار نیست، خرد را بر این کار پیکار نیست. مرا زین هنر سر به سر بهره نیست، که با پیل کین جستنم زهره نیست. به کین سیاوش بریدمش سر، به 70 خونی برادر پدر. روانش روانی مرا بنده باد، به چنگال شیران تنش کنده باد. سرش را به فتراک شبرنگ بست، تنش را به خاک اندر افگند پست. گشاده سلیح و گسسته کمر، تنش جای دیگر جای سر. زمانه سراسر فریب است و بس، نباشد به سختی فریاد رس. جهان را نمایش چو کردار نیست، بدو دل سپردن سزاوار نیست. چو شد کار هومان نویسه تباه، دمان ترجمانان هر دو سپاه. ستایش کنان پیش بیژن شدند، چو پیشی بتی چین برهمن شدند. چو بیژن نگاه کرد از آن رزمگاه، نبودش گذر جز به توران سپاه. بترسید از انبوه مردم کشان، که یابند از کار ایشان نشان. به جنگ اندر آیند بر سان کوه، بسنده نباشد مگر با گروه. برآهیخت درعی سیاوش ز سر، بپوشید خفتان هومان به بر. بران چرمه پیل پیکر نشست، درفشی سری نامداران به دست. برفت و بران جای کرد آفرین، بران بخت بیدار و فرخ زمین. بترسید از او یاری هومان چو دید، که بر مهترش بر چنان بد رسید. بدو گفت بیژن مترس از گزند، که پیمان همان است و آن است پند. تو اکنون سوی لشکری خویش پوی، ز من هر چی دیدی به ایشان بگوی. بشد ترجمان بیژن آمد دمان، به کوهی کنابت به زه بر کمان. چون دیده بانان ترکان ز دور، درفش و سنان سپهدار تور. بدیدند از دیده برخاستند، به شادی خروشیدن آراستند. طلایه هیون برافگند زود، به نزدیک پیران به کردار دود. که هومان به پیروزی شهریار، دمان آمد از مرکزی کارزار.
درفشی سرافراز ایران نگون، تنش خار و در خاک غرقه بخون. همه لشکرش برگرفته خروش، به هومان نهاده سپهدار گوش. چی شادی که نومیدی آرد به مرگ، از آن پس ببارد به سر بر تگرگ. به توران رسید آن زمان ترجمان، بگفت آنچه دید از بدی بدگمان. همان گه به پیران رسید آگهی، که تیره شد آن فر شاهنشهی. غریویدن آمد ز توران سپاه، ز سر برگرفتند گردان کلاه. جهان تیره شد روشنایی نبود، نیامد بر آن خیره گفتار سود. چو بیژن میانی دو رویه سپاه، رسید اندر آن سایه تخت شاه. سبک شیر دل گرد لشکر پناه، نگونسار کرد آن درفشی سیاه. سوی پهلوان روی برگاشتند، وزان دیدگه نعره برداشتند. وزان جا هیون بسانی نوند، طلایه سوی پهلوان برفکند. که بیژن به پیروزی آمد چو شیر، درفشی سیه را سر آورد زیر. چو دیوانگان گیو گشته نوان، به هر سو خروشان و هر سو دوان. همه آگهی جوست از آن نیو پور، بسی ماتم آورد هنگامی سور. پس آگاهی آمد ز بیژن بروی، دوان سوی فرزند بنهاد روی. چو چشمش بروی گرامی رسید، ز اسپ اندر آمد چنان چون سزید. بغلتید و بر خاک بنهاد سر، همه آفرین خواند بر دادگر. گرفتش به بر باز فرزند را، جوانی دلیر و خردمند را. وزان جا دمان سوی سالار شاه، ستایش کنان برگرفتند راه. چو دیدند مر پهلوان را ز دور، نبیره فرود آمد از پشت بور. پر از خون سلیح و پر از خاک سر، سری گرد هومان به فتراک بر. سلیح و سر و اسپ هومان گرد، به پیش سپهدار گودرز برد. ز بیژن چنان شاد شد پهلوان، که گفتی برافشاند خواهد روان. گرفت آفرین پس بدادار بر آن اختر و بخت بیدار بر. به گنجور فرمود پس پهلوان، که تاجار با جامه خسروان. گوهر بافته پیکر و بوم زر، درفشان چو خورشید تاج و کمر. 10 اسپ آوریدش به زرین لگام، پری روی زرین کمر 10 غلام. بدو داد و گفت ای گوی نره شیر، کس این اژدها را نیاورد زیر. کشادی سپه را بر این تیغ و دست، دل شاه ترکان به هم برشکست. همه لشکری ما به کردار شیر، دوان و دمان با پایان بزیر.
شبیخون کردن نستیهن و کشته شدن او. و از آن روی پیران پر از درد و خشم، دل از درد خسته پر از آب چشم. به نستیهن آنگه فرستاد کس، که ای نامور گرد فریاد رس. سزد گر کنی جنگ را تیز چنگ، به خون برادر نسازی درنگ. بر ایرانیان بر شبیخون کنی، زمین را به خون رود جیحون کنی. ببر 10,000 آزموده سوار، میان بسته بر کینه کارزار. مگر کین هومان تو باز آوری، سر دشمنان را به گاز آوری. بدو گفت نستیهنی دون کنم، که از خون زمین همچو جیحون کنم. دو بهره چو از تیره شب درگذشت، ز جوش سواران بجوشید دشت. گرفتند ترکان همه تاختن، بدان تاختن گردن افراختن. چون نستیهن آن لشکر کینه خواه، بیاورد نزدیک ایران سپاه. سپیده دمان او به جایی رسید، که از دیدگه دیدبانش بدید. یکی بانگ زد سوی کارآگهان، که آمد سپاه ز توران دمان. چو کارآگهان آگهی یافتند، سبک سوی گودرز بشتافتند. که آمد سپاهی چو آب روان، که گویی ندارند گویا زبان. بدانسان که رسم شبیخون بود، سپهدار داند که آن چون بود. به لشکر بفرمود پس پهلوان، که بیدار باشید و روشن روان. بخواند آن زمان بیژن گیو را، همان تیغ زن پهلو نیو را. بدو گفت نیک اختر و کام تو، شکسته دل دشمن از نام تو. ببر هر که باید ز گردان من، از این نامداران و مردان من. پذیره شو این تاختن را چو شیر، سپهر اندر آور به مردی به زیر. گزین کرد بیژن ز لشکر سوار، دلیران پرخاشجویان 1000. رسیدند پس یک به دیگر فراز، دو لشکر پر از کینه و رزم ساز. همه گرزها برکشیدند پاک، یکی ابر بست از بر تیره خاک. فرود آمد از ابر گردی سیاه، بپوشید دیدار توران سپاه. سپهبد چو آن گرد تیره بدید، کزو لشکر ترک شد ناپدید. کمان را بفرمود کردن به زه، برآمد خروشیدن گیر و ده. چو بیژن به نستیهن اندر رسید، درفش سر ویسگان را بدید. یکی تیر بر اسپ نستیهنا، رسید از کشاد بر بیژنا. ز درد اندر آمد تگاور بروی، رسید اندر او بیژن نامجوی. عمودی بزد کان سر ترک دار، تهی ماند از مغز و برگشت کار.
چنین گفت بیژن به ایرانیان که هر کو ببندد کمر بر میان، به جز گرز و شمشیر گیرد به دست، کمان بر سرش برکنم پاک پست. که ترکان به دیدن پری چهره اند، به جنگ اندرون پاک بی بهره اند. دلیری گرفتند کنداوران، کشیدند یک سر پرنداوران. هوا سر به سر گشته زنگارگون، زمین شد به کردار دریای خون. چو پیلان همه دشت بر یک دگر، فکنده ز تنها جدا کرده سر. ز ترکان دو بهره فتاده نگون، به زیر پی اسب غرقه به خون. از این رزمگه تا به توران سپاه، دمان از پس اندر گرفتند راه. یاری خواستن گودرز از کیخسرو. نویسنده نامه را خواند و گفت برآورد خواهم سخن از نهفت. اگر برگشایی دو لب را ز بند، زبان آورد بر سرت برگزند. یکی نامه فرمود نزدیک شاه، به آگاه کردن ز کار سپاه. به خسرو نمود آن کجا رفته بود، سخن هرچه پیران بدو گفته بود. فرستادن گیو و پیوند و مهر، نمودن بدو کار گردان سپهر. ز پاسخ که او داده بود گیو را، بزرگان فرزانه نیو را. وزان لشکری کز پسش چون پلنگ، به کوه کنابت در آمد به جنگ. وزان پس کجا رزمگه ساختند، از آن رزم دلها بپرداختند. ز هومان و نستیهن جنگجوی، سراسر همه یاد کردند روی. ز کردار بیژن به روز نبرد، که با گرزداران توران چه کرد. سخن سر به سر آن کجا رفته بود، به نام درون یکسر او را نمود. بپردخت از آن پس به افراسیاب، که با لشکر آمد به نزدیک آب. گر او از لب رود جیحون سپاه، به ایران گذارد بدین رزمگاه. تو دانی که با او نداریم پای، ایا شاه ایران جهان کدخدای. مگر خسرو آید به پشت سپاه، به سر بر نهد مرگبان را کلاه. وریدون که پیران کند دست پیش، نخواهد سپه یاور از شاه خیش. به خسرو رسد زان سخن آگهی، که با او چه سازد به بختت رهی. و دیگر که از رستم دیو بند، ز لهراسپ و از اشکش هوشمند. ز کردار ایشان به کهتر خبر، رساند مگر شاه پیروزگر. چو نامه به مهر اندر آورد و بند، بفرمود تا بر ستور نوند. نشستنگه خسروی ساختند، فراوان تگاور برون تاختند. بفرمود تا رفت پیشش هجیر، جوانی به کردار هوشیار پیر. بگفت این سخن سر به سر پهلوان، به پیش هوشیوار پور جوان. چنین گفت که ای پور هوشیار دل، یکی تیز گردان بر این کار دل. اگر هرگزت نزد من دستگاه، همی جست باید کنون است گاه. چو بستانی نامه اندر زمان،
برو هم به کردار باد دمان. شب و روز ما سای و سربر مخار، ببر نامه من بر شهریار. به پدرود کردن گرفتش به بر، برون آمد از پیش فرخ پدر. ز لشکر ز خویشان 2 تن را بخواند، سبکشان بر اسب تگاور نشاند. برون شد ز پرده سرای پدر، به هر منزلی بر هیونی دگر. خور و خواب و آرامشان بر ستور، چه تاریک شب را چه تابنده هور. بر این گونه پویان به راه آمدند، به 7م به نزدیک شاه آمدند. چو از راه ایران برآمد سوار، کس آمد بر خسرو نامدار. پذیره فرستاد شماخ را، چه مایه دلیران گستاخ را. بپرسید چون دید روی هجیر، که ای پهلوان زاده شیرگیر. چه بوده است باری که بس ناگهان، رسیدی به درگاه شاه جهان. بفرمود تا پرده برداشتند، بر اسبش ز درگاه بگذاشتند. هجیر اندر آمد چو خسرو بدوی، نگه کرد مالید بر خاک روی. فراوان بپرسید و بنشاختش، بر خویشتن جایگه ساختش. ز گودرز و از مهتران سپاه، ز هر کس یکایک بپرسید شاه. درود بزرگان به خسرو رساند، همه کار لشکر بدو باز راند. بدو داد پس نامه پهلوان، جوان خردمند روشن روان. نویسنده نامه را پیش خواند، بفرمود تا نامه بر وی بخواند. چو برخواند نامه به خسرو دبیر، ز یاقوت رخشان دهان هجیر. بیاکند وزان پس به گنجور گفت، که دینار و دیبا بیار از نهفت. بیاورد بدره چو فرمان شنید، همی ریخت تا شد سرش ناپدید. یکی دست زر جامه شهریار، بیاورد با تاج گوهرنگار. همیدون ببردند پیش هجیر، ابا زین زرین 10 اسب هژیر. به یارانش بر خلعت افکند نیز، درم داد و دینار و هر گونه چیز. از آن تخت با شاه برخاستند، نشستنگه و رود و می ساختند. هجیر و بزرگان خسرو پرست، گرفتند یکسر همی می به دست. نشستند 1 روز و 1 شب به هم، همی رای زد خسرو از بیش و کم. به شبگیر خسرو سر و تن بشست، به پیش جهاندار آمد نخست. بپوشید نو جامه بندگی، 2 دیده چو ابری به بارندگی. 2 تا کرد پشت و فرو برد سر، همی آفرین خواند بر دادگر. از او خواست پیروزی و فرهی، از او جست دیهیم و تخت مهی. به یزدان بنالید از افراسیاب، به درد از 2 دیده فرو ریخت آب. وز آنجا بیامد چو سرو سهی، نشست از بر گاه با فرهی. پاسخ نامه گودرز از خسرو.
دبیری خردمند را پیش خواند، سخنهای شایسته با او براند. چو آن نامه را باز پاسخ نوشت، پدید آورید اندر آن خوب و زیشت. نخست آفرین کرد بر پهلوان، که جاوید با دیو و روشن روان. خجسته سپهداری بسیار هوش، همش رای و دانش همش جنگ و جوش. خداوندی کوپال و تیغی بنفش، فرازنده کاویانی درفش. سپاس از جهاندار یزدان ما، که پیروز گشتند گردان ما. چو اختر تو را روشنایی نمود، ز دشمن برآورد ناگاه دود. نخست آن که گفتی که مر گیو را، بزرگان فرزانه نیو را. به نزدیک پیران فرستادم، چی مایه ورا پندها دادم. نپذرفت بدگوهرش پندی من، نجستن در آن کار پیوندی من. سپهبد یکی داستان زد برین، که دستور پیشش برآورد کین. که هر کهتر کان بدی خواست است، ز نیکی بپیچد روان کاست است. مرا زین سخن پیش بود آگهی، که پیران ز کینه نگردد تهی. ولیکن من از خوب کرداری اوی، نجستم همه ژرف پیکاری اوی. کنون آشکاران نمودان سپهر، که پیران به توران گراید به مهر. نبیند جهان جز به افراسیاب، دلش را تو از مهری او برمتاب. که او بر خرد برگزیند هوا، به کوشش نروید ز خارا گیا. تو با دشمن ار خوب گفتی رواست، از آزادگان خوب گفتن سزاست. و دیگر ز پیکار جنگاوران، کجا یاد کردی به گرزی گران. ز نیک اختر و گردش هور و ماه، ز کوشش نمودن بر آن رزمگاه. مرا این درست است کز کار کرد، تو پیروز باشی به دشت نبرد. تو زور و دلیری ز یزدان شناس، چنین دان وزو دار یکسر سپاس. سه دیگر که گفتی که افراسیاب، سپه را همه بگذراند ز آب. ز پیران فرستاده شد نزد اوی، سپهبد به پیران نهاده است روی. چنین است یکسر که گفتی سخن، کنون باز پاسخ فکندیم بن. بدان ای پراندیشه هوشیار من، به هر کار شایسته سالار من. که او بر لب رود جیحون درنگ، نزان کرد کاید سوی ما به جنگ. که خاقان بر او لشکر آرد ز چین، فراز آمدش از دو رویه کمین. و دیگر کزان لشکری بیکران، پراکنده بر گرد توران سران. چو رستم پناهی یلان روز جنگ، چو لهراس چون اشکش تیز چنگ. بر دشمن آمد سو پدید، از آن لبی رود لشکر کشید. گر از جایگه او نهد پای پیش، به دشمن سپارد همه جای خویش. به پنجم سخن کاگهی خواستی، به مهری گوان دل بیاراستی. بدان ای سپهدار و آگاه باش، به هر کار با بخت همراه باش. به راهی که شد رستمی شیر مرد، برآمد ز هند و ز کشمیر گرد. وزان سوی رفت اشکش تیز هوش، برآمد ز خوارزم یکسر خروش. بر رزم اندرون شیده برگشت از اوی، سوی شهر گرگنج بنهاد روی. وزان سو که لهراسپ شد با سپاه، همه مهتران برگشادند راه. الانان غوز گشت پرداخته، شد آن پادشاهی همه ساخته. گر افراسیاب اندر آید به راه،
ز جیحون بران سو گذارد سپاه، بگیرند گردن کشان پشتی اوی، نماند بجز باد در مشتی اوی. تو بشناس کو شهری آبادی خویش، برو بوم و فرخنده بنیادی خویش. به گفتار پیران نماند بجای، به دشمن دهد گر نهد پیش پای. نجنباند او داستان را دو لب، که ناید به من زو خبر روز و شب. بدان روز هرگز مبادا درود، که او بگذراند سپه را زیرود. به ما برکند پیش دستی به جنگ، نبیند کس این روزی تاریک و تنگ. بفرمایم اکنون که بر پیل کوس، ببندد دمنده سپهدار توس. دهان و گرگان و آن بوم و بر، بگیرد برآرد به خورشید سر. من اندر پی توس با پیل و گاه، بیایم بیارم به یاری سپاه. تو از جنگ پیران مبر تاب روی، سپه را بیارای و پس جنگ جوی. چو هومان و نستهن از پشتی اوی، جدا شد غم انگار در مشتی اوی. گر از نامداران ایران نبرد، بجوید ز فرمان او برمگرد. چو پیران نبردی تو جوید دلیر، مکن بددلی پیش او رو چو شیر. به پیکار مندیش از افراسیاب، بجای آر دیل روی از او برمتاب. بر ایشان تو پیروز باشی به جنگ، مگر دل نداری بر این کار تنگ. چنین است امیدم که از روزگار، دهد شادمانی مرا کردگار. همیدون گمانم که چون من زیرا، به پشتی سپاه اندر آرم سپاه. بر ایشان شما رانده باشه کام، به خورشید تابان برآورده نام. ز توس و ز کاووس نزد سپاه، درودی فراوان فرستاد شاه. بران نامه بنهاد خسرو نگین، فرستاده را داد و کرد آفرین. لشکر آراستن خسرو. چو از پیش خسرو برون شد هجیر، سپهبد همی رای زد با دبیر. ز بس مهربانی که بود بر سپاه، سراسر همه رزم بود رای شاه. همی گفت اگر لشکر افراسیاب، بجنباند از جای و بگذارد آب. سپاهی مرا بگسلاند ز جای، مرا رفت باید چنین است رای. همانگه شهی نوذران را بخواند، بفرمود تا تیز لشکر براند. به سوی دهستان سپه برکشید، همه دشت خوارزم لشکر کشید. نگهبان اشکش بود روز جنگ، به جنگ اندر آید بسانی پلنگ. تبیره برآمد ز درگاه توس، خروشیدن نای و رویین کوس. سپاه و سپهبد برفتن گرفت، زمین سم اسپان نهفتن گرفت. تو گفتی که خورشید گردان به پای، بماند از نهیب سواران به جای. 2 هفته همی راند زیران سپاه، که شد روشنایی ز خورشید و ماه. پراکنده بر گرد گیتی خبر، ز جنبیدن شاه پیروزگر. چو توس از در شاه ایران برفت، سبک شاه رفتن بسیجید تفت. ابا 100,000 از گزیده سران، همه پهلوانان کنداوران. به نزدیک گودرز بنهاد روی،
ابا نامداران پرخاش جوی، ابا پیل و با کوس و با فرهی، ابا تاج و با تختی شاهنشهی. هجیر آمد از پیش خسرو دمان، گرازان و تازان و دل شادمان. ابا خلعت و خوبه و خرمی، تو گفتی همی برنوردد زمی. چو آمد به نزدیک پرده سرای، برآمد خروشیدن کرنای. پذیره شدندش میهان سر به سر، همی مهتران بسته زرین کمر. چو آمد بر این نامور پهلوان، بگفت آنچه دید از شهی خسروان. نوازیدن شاه و پیوند اوی، همی گفت آزادی و پند اوی. که چون بر سپه گستریده، چگونه ز پیغام بگشاد چیر. پس آن نامه شهریار جهان، به گودرز داد و درود میهان. نوازیدن شاه بشنید از اوی، بمالید آن نامه بر چشم و روی. چو بگشاد مهرش به خواننده داد، سخنها بدو کرد خواننده یاد. سپهدار بر شاه کرد به فرمان بوسید رو زمین. ببود آن شب و رای زد با پسر، به شبگیر بنشست و بگشاد در. همه نامداران لشکر پگاه، برفتند بر سر نهاده کلاه. پس آن نامه شاه فرخ هجیر، بیاورد و بنهاد پیش دبیر. دبیر آن زمان پند و فرمان شاه، یکایک همی خواند پیش سپاه. سپهدار روز دیهان را بخواند، به دیوان دینار دادن نشاند. ز اسپان گله هرچی بودش به کوه، به لشکرگه آورد یک سر گروه. دری گنج دینار و تیغ و کمر، همان افسر و جوشن و خودی زر. به روز دیهان داد یک سر کلید، چو آمد گهی کینه جستن پدید. برافشاند بر لشکر آن خواسته، سوار و پیاده شد آراسته. یکی لشکری گشت بر سان کوه، زمین از پی باد پایان ستوه. دل نره شیران از ایشان به بیم، همه غرقه در آهن و زر و سیم. بفرمودشان جنگ را ساختن، دل و گوش و دیده به کین آختن. برفتند پیش سپهبد گروه، از انبوه لشکر به کردار کوه. بدیشان نگه کرد سالار مرد، زمین تیره دید آسمان لاجورد. چنین گفت کز گاه جمع برین، نیاراست کس لشکری همچنین. به اسب و سلیح و به سیم و به زر، به پیلان جنگی و شیران نر. اگر یار باشد جهان آفرین، بپیچم اینان را از ایدر بچین. چو این گفت فرزانگان را بخواند، ابا نامداران برآمش نشاند. همی خورد می شاد با چنگ و نای، همی بایلان رزم را کرد رای. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.